و این است فرایضی که به آنها پیشنهاد خواهی کرد. اگر غلام عبری بخری، بگذار او 6 سال کار کند و در سال هفتم مفت به آزادی برآید. اگر او تنها آمده باشد، بگذار تنها برآید. اگر صاحب زن باشد، بگذار زنش با او برآید. اگر آقایش زنی به او داده باشد و وی برای او پسران یا دختران زاییده باشد، بگذار زن و بچگانش نزد آقای او بمانند و او تنها برآید. ولی اگر آن غلام گوید آقای خود، زنم و بچگانم را دوست می دارم، نمی خواهم به آزادی برایم، بگذار آقایش او را نزد خدایان بیارد و او را به در یا به پهلودری نزدیک آورد و آقایش گوش او را با بگیز سوراخ کند و او یک عمری غلام وی خواهد بود.